عمار میگه یک هفته از دفن گذشت. سلمان ما رو جمع کرد، گفت عمار مقداد کمیل بقیه آقا یه هفته از منزل نمیاد. مرحوم علامه قزوینی میفرمود آقا موندن شاید جای خانه مادر برای بچه‌ها پر کنن. گفتن تو زبانت با آقا گویاتری. اومد در خونه در من انت مولای مولاک بالباب، آقا نوکرتون در خونه است. آمدن در باز. فیض دیدار شما محروم شدیم. فرمود یا عمار الفقید عزیزه، اینی که از دست دادم خیلی عزیز. اما راه میره مثل پیغمبر لم تخرم، مو نمیزد، تبسم تکلم رسید به اینجا. ولما وضعتها علی المغتسل، دیگه گذاشتم غسل به خیمه رو زد، چه کرد؟ غسل داد، کفن کرد، نماز خوند، دفن کرد. فرمد نفسی علی زفراتها محبوسه، کاش که با همین جا بیا جانم از نفسم. فرمود عمار داشتم غسل میدادم وجدت ضلعا من اضلاعها مکسورا، چقدر لاغر شده. فرمود دیدم یک از دنده های پهلو شکسته. گریست آقا. فرمود عمار فاطمه دردشو به من نمیفرمود، اگر با مادر این کارو نمی کردن کربلا 10 نفر نعل تازه بس نمی زدن.